بریم با هم حاضر شیم بریم میز تحریر بگیریم. و اینم از این کفشم هم این آبیه رو میپوشم. بزن بریم. الان منتظرم که مامانینا بیان و با هم دیگه بریم تو راه خرید میز تحریر. از خرداد که امتحانم تموم شد مامان گفتش که میخوایم میز تحریر بگیریم، دیگه قسمت نشد اون موقع بگیریم و الان میخوایم بریم. چندم امروز فکر کنم امروز 9 مرداده و تازه میخوایم بریم میز تحریر بگیریم. منتظریم که لوکیشن رو پیدا کنن مامانینا، اسنپ بگیریم و بریم. خره زمانش شد که بریم. کوچه سرسبز ما و اینم از خراب. از اینجا ورش بخوره، از اینجا ورش بخوره. آره انقدر این گفتم این میشه تخفیف بیشتر کوتاش. اینو پسند کردم، فقط رنگ سفیدش. ماما اینشان هست؟ صندلی؟ آره. نه دیگه میخواد برات چایی هم دم کنم. از زیر این بگیرم یا بالا؟ آره این خیلی قشنگ شد. دوشنبه شد. ساعتش هم به من هم چیز مبلغ پیده شد دوم بیارم بالا رو نه با اونجا تحویل بود تا وارد تحویل سلام داره دیروز یا تحویل رو که بود من میز تحریر اسپورت رنگ سفید بالا جا شده هست. دو طبقه شده. ما رسیدیم و میخوام لباسامو عوض کنم، آرایشمو پاک کنم، بشینم یه چند قسمت فیلم ببینم و همین. بعد از این ویدیو یعنی امشب میخوام از امشب تا فردا شب رو براتون ولاگ 1 روز با من بگیرم، یعنی یه ولاگ بگیرم براتون، ولاگ روزمرگی. امیدوارم خیلی خوشتون بیاد، خیلی دوستتون دارم. بریم تا بقیه کارا رو بکنیم. خب بچه‌ها مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودین، خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.